همراهان عزیز کانال سما مسلم، سلام و وقت شما بخیر. در ادامه ویدیوهای معرفی فرقه های صوفی امروز سری به مصر میزنیم و فرقه صوفی با ذکر و تلقین و آیین‌های خاصشان را به شما معرفی میکنیم. فرقه ای که ابتدا قرار بود تصحیح شده فرقه بدویه باشد، اما مؤسس آن که او را جامع الطرق هم مینامیدند با تغییرات وسیع آن را از بدویه جدا و فرقه جدید ایجاد کرد که امروزه علاوه بر مصر در بسیاری از شهرهای عربستان، یمن، ایران تا سواحل اقیانوس هند نیز فعال و پرطرفدار است. بیومیه یکی از طریقه های صوفی مصر منسوب به نورالدین علی ابن حجازی ابن محمد بیومی، متولد سال 1108 هجری قمری و متوفای سال 1183 هجری قمری است. علی بیومی در روستای بیوم در جنوب مصر به دنیا آمد و بعد از تحصیل مقدمات علوم، سماع حدیث و حفظ قرآن به تصوف روی آورد. او در محضر بسیاری از مشایخ و شاگردی آنها اصول و روش‌های سلوک طریقه‌های مختلف را یاد گرفت. با دستگیری احمد ابن عباد شاذلی در طریقه شاذلیه، به یاری علی ابن عمر ابن عبدالسلام تطاونی در طریقه قادریه، با ارشاد عبدالرحمن حلبی در طریقه بدویه و به وسیله عیسی تیلونی در طریقه نقشبندی تلقین ذکر یافت و به همین دلیل گاهی او را جامع الطرق نامیدند. بیومی بعد از اقامت در قاهره با وجود مخالفت‌های علمای الازهر و با حمایت شیخ شبراوی، شیخ الازهر در آن زمان حلقه‌های ذکر را در یکی از مساجد آنجا برپا کرد و بعد از آن که به دعوت شیخ شبراوی تدریس در مدرسه طیبرسیه الازهر را قبول کرد، مریدان بسیاری یافت. علم و تقوا و برخورداری بیومی از کلامی فصیح و گیرا باعث روی آوردن بسیاری از مردم، به ویژه طبقات کم درآمد جامعه مصر، به تعالیم او شد. از کرامات او گفتند که راهزنان را توبه می‌داد و احوال آنان را آنچنان تغییر می‌داد که به جمع مریدانش می‌پیوستند. علاوه بر آن عده‌ای از علما در مجالس درس او حاضر می‌شدند و بعضی امیران مثل مصطفی پاشا که ظاهراً بیومی رسیدن او به منصب صدارت را پیشگویی کرده بود، از جمله مریدان او بودند. مصطفی پاشا به عثمان آقا از امیران خود دستور داد تا در قاهره مسجد، آبخوری عمومی و مکتبی برای آموزش ایتام و همچنین قبه‌ای برای بیومی بنا کند. بیومی همچنین در سفرهای متعدد به مکه و سرزمین حجاز به تبلیغ و ترویج طریقه خود در میان مردم شهرنشین و قبایل بدوی پرداخت و حوزه فعالیت طریقه بیومیه را در سرزمین‌های دیگر هم گسترش داد. بعد از مدتی خلفا و مریدان او از مصر تا حجاز انتشار یافتند و از آنجا به یمن، حضرموت، ایران و ماوراءالنهر رفتند و این طریقه را تا سواحل اقیانوس هند گسترش دادند. علی بیومی سرانجام در قاهره درگذشت و در قبه‌ای که از پیش برای او ساخته شده بود به خاک سپرده شد. علی البیومی هو رضی الله عنه و ارضاه سلطان الموحدین. این آثار که بیشتر آنها به چاپ نرسیده به بیومی نسبت داده شدند. الاسرار الخفیة الموصلة الی الحضرة العلیة در شرح حکم ابو مدین تلمسانی، خواص الاسماء الادریسیه، رسالة فی الوحدانیه، فیض الرحمن علی رسالة المولا رسلان، الهدایة للانسان الی الکریم المنان، شرحی بر حکم العطائیه، رساله‌ای مشتمل بر سلسله اسناد علی بیومی و نیز نوشته‌ای از او به نام خواص الفاتحه و الاخلاص و فضل الصلاة علی النبی و فضل الذکر. همچنین رساله‌ای با عنوان اللمعة العامة فی مناقب علی بیومی که ظاهراً در شرح احوال اوست، همراه با رساله‌ای از بیومی به نام منتخب النفائس در حاشیه کتاب جواهر الاطلاع اثر مصطفی یحیی شاذلی که در سال 1350 هجری قمری در قاهره به چاپ رسیده است. با آنکه بیومی در ابتدا به دنبال آن بود که در طریقه بدویه که خودش به آن وابستگی داشت اصلاحاتی انجام دهد و با حذف زوائد
آن را به اصول نخستینش بازگرداند، اما به تدریج به سبب تغییراتی که در آیین‌ها و روش‌های بدویه از جمله در آیین تلقین ذکر به وجود آورد، پیروانش او را بیشتر به عنوان بنیانگذار طریقه جدید شناختند تا اصلاحگر طریقه بدویه. به علاوه ظاهراً خود او هم بعد از مدتی به این نتیجه رسید که ایجاد طریقه جدید عملی تر است و به این ترتیب در عین حفظ بعضی از خصوصیات طریقه بدویه همچون پوشیدن خرقه سرخ زمینه‌های شکلگیری طریقه جدید بیومیه را فراهم کرد. اما ریشه داشتن طریقه بیومیه در طریقه بدویه، شباهت بعضی آیین‌های آنها و آمیختگی پیروان این دو طریقه در بعضی سرزمین‌ها باعث شده که بعضی از محققان طریقه بیومیه را شاخه‌ای از بدویه به شمار آورند و هویت مستقلی برای آنها قائل نشوند. در طریقه بیومیه ذکر اسماء سبعه اهمیت بسیاری دارد و جذبه مجاهده و تسلیم از ارکان آن به شمار می رود. در این طریقه ذکر لا اله الا الله با صداهای بریده‌ای که از نای خارج می شود بی آنکه کلمه خاصی شنیده شود ادا می گردد. این ذکر به ذکر بیومی شهرت یافته است. همچنین برخلاف طریقه بدویه که در آیین تلقین توبه آن شیخ و مرید دستهای یکدیگر را به طور عادی میگیرند، در طریقه بیومیه انگشتان این دو در هم قفل می شود و از این رو آن را تلقین مشبکه خواندند. در زمان ذکر هم برخلاف درویش‌های بدویه که به حالت ایستاده از کمر خم شده دستها را آزادانه رها می کنند، درویشان بیومیه دستهایشان را به حالت ضرب در روی سینه می گذارند و با راست کردن سر و بدن دستها را در بالای سر به هم می زنند. بعد از درگذشت علی بیومی که خلیفه‌ای تعیین نکرده بود، ابراهیم دمنهوری و احمد سالم جزار و محمد نافع رهبری این طریقه را بر عهده گرفتند، اما با بروز اختلافات این طریقه دچار ضعف و چند دستگی شد، چنان که بیومی‌های حجاز و مصر به تدریج از یکدیگر جدا شدند و هر یک فعالیت مستقل خود را آغاز کردند. تکیه اصلی این طریقه در روستایی نزدیک قاهره قرار دارد، اما در طول قرن‌های پس از بیومی تکیه‌های متعددی در مصر و دیگر نقاط هم ایجاد شده است، چنان که در دهه 1300 هجری قمری تنها در عربستان بیش از 15 تکیه در مکه، مدینه، جده و دیگر شهرها وجود داشته است.